با سلام به تو رفیق محمد رحیمی، امید که شاد و سلامت باشی. درود بر شما رفیق علی، سلام دارم خدمت بینندگان عزیز. سالی که گذشت کردستان شاهد حوادث بیشمار در چهار نقطه خودش بود: در عراق مسئله رفراندوم استقلال، در کردستان سوریه شکست داعش و پیروزی های یکانهای مدافع خلق، در ترکیه ادامه سرکوب های کردها و زندانی کردن رهبران احزاب مترقی کرد، و در ایران کولبرها، محمود صالحی و میلیتاریزه شدن منطقه، خصوصا در زمان رفراندوم کردستان تو عراق. اینک سوال اینه، کردستان عراق رو در سالی که گذشت چگونه ارزیابی میکنیم؟ رفیق علی، ابتدا من اشاره بکنم به اوضاع کلی در کردستان، در نقاط مختلف کردستان، چهارگانه‌اش. به نظر میرسه که در طی سال گذشته رژیم های تمامیتگرا، سرکوبگر، چه در ایران، چه در ترکیه و چه در عراق، تونسته باشند هماهنگی سطح بالایی در اقداماتشون علیه جنبش کرد ایجاد بکنند. هدف این هماهنگی طبیعتاً به طور کلی یادم بگه خفه کردن صدای آزادی خواهی کردها در گلو و در نطفه، و به طور مشخص‌تر اگه بخوایم بگیم در کردستان عراق و سوریه هدف این هماهنگی عقب راندن جنبش کرده که در واقع در حال اوجگیری بود و اینها، و در کردستان ایران و ترکیه جلوگیری از رشد و نضجگیری این جنبش در این دو بخش. علاوه بر اینها یادم اشاره بکنه به خطوط مشخصتری، خب اینا تلاش کردن این کشورها، ترکیه، ایران، عراق و حتی خود آقای بشار اسد و رژیم سوریه و اینا، که جلوگیری بکنن از حضور بین المللی کردها. مثلا اگر فرض بفرماییم این رفراندوم به استقلال میرسید و اینا با جنگ و اینها چیزش نمی کردن، خب قدم بعدی کردستان عراق خواست این می شد که کرسی داشته باشه توی سازمان ملل و حضور چشمگیرتری نشون بده توی سطح سیاست بین الملل، و اینا یکی از اهدافشون جلوگیری از این بود. و علاوه بر اون خب تلاش کردن که اینا رو از لحاظ اقتصادی بیشتر و بیشتر وابسته نگه دارن، وابستن مرزها با اون سیاست هایی که بالاخره داشتن و بررسی خواهیم کرد. تلاش کردن در واقع بر طبقه کارگر فشار بیارن در همه جای این چهار بخش، که حالا مثلا در کردستان ایران در شکل مسئله کوربرها و اینا بیشتر خودشون نشون میده، در بخش های بسا کردستان عراق و اینها با بستن این مرز، با چه میدونم بستن این فرودگاه و اینا، فشار علاوه بر این که خب فشار زیادی بود از لحاظ اقتصادی بر مردم، بر حقوق بگیران و بر کارگران، ببخشید، این در واقع بیشترش هم کردن دیگه با بستن این مرزها و اینها. یکی دیگه از کارهایی که اینا انجام دادن طی سال گذشته، این رژیم های سرکوبگر، ایجاد چند دستگی و تفرقه در جنبش کردستان بود، و در این که برن با بخشی مثلا مذاکره بکنن، یا این که از اختلافات سیاسی میان این احزاب استفاده بکنن و اینها. مثلا در کردستان ایران یک بخشی از این حزب دموکرات کردستان بر فرض یه مقداری نگاه شلتری داره به بخشی از حاکمیت حداقل، و اینا خب طبیعتا میخواستن به اصطلاح هرچی بیشتر از طریق اون اهرم هایی که دارن توی کردستان عراق و توی دولت کردستان، به اصطلاح دولت حرم، دولت اقلیم، اینا خواست تونست به ساخت تلاش کردن که این اختلافات رو دامن بزنن، بیشتر بکنن و اینا، تا
تا جایی که حتی اون رهبریش که بسا استعفا کرد و با این وصف خب نظر خاص خودشو داشت که مثلا در اون انتخابات شوراها یادتون باشه که بایستی شرکت داشته باشن و فلانه اینها، اگرچه این شش جریان انتخابات رو توی کردستان ایران اومدن به طور همشون با هم دیگه گفتن بایستی تحریم بشه. به هر حال در نتیجه تلاش برای چند دستگی و فلانه اینها و فشار به طور کلی فشار بر احزاب سیاسی کرد، چه نظامی چه سیاسی و چه امنیتی، و این رو ما در همه بخش های کردستان میتونیم ببینیم. در سوریه به شکلی خودش این مثلا نشون میده، در تهدید آقای بشار اسد که اگه شما عقب نشینی نکنین از این چیزهاتون ما سرنوشت کرکوک رو خواهیم داشت. در مثلا کردستان ترکیه میدونین که با این بمباران های روزانه دولت فاشیستی آقای اردوغان علیه پکاکا اینا از لحاظ نظامی خودشون نشون میده. در ایران با توپ باران مناطق و فلانه اینا و اردوگاه هاشون اینا میتونه خودشون نشون میده. و در عراق هم خب میبینیم دیگه با این ماجرای هشت شعبی و این حمله ای که شد و از دست رفتن 50% مناطق تحت کنترل دولت اقلیم در تیه. بنابراین هدف چنان که گفتم این بود که بتونن در نطفه خفه بکنن صدای مخالف رو، صدای آزادی خواهی رو در کردستان ترکیه و ایران و در کردستان عراق و سوریه بتونن هرچی بیشتر این جنبش رو که اوج گرفته بود و اینا و اوج گرفته به عقب برانن. و نهایتا هدفشون هم یکی خواهد بود، اینی که دوباره برسونن به جایی که زمان قبل از صدام، زمان چی میدونم قبل از اصلا روی کار آمدن آقای بشار اسد و فلان اینها. هدف اینه، این بوده و این مبارزه هم پا به پای این در تمام این بخش ها ادامه داشته که در مورد هر کدام از این بخش ها ما بهش میتونیم بپردازیم. خب از عراق شروع کنیم، از عراق شروع کنیم که در واقع ما شاهد در واقع رفراندوم کردستان بودیم، رفراندومی که تا حد زیادی بسیاری بر در واقع چگونگی برگزاریش انتقاد داشتن و ولی خب با در واقع با اکثریت بالاتفاق مردم، شرکت اکثریت بالاتفاق مردم در واقع این رفراندوم برگزار شد. اکثریت بالاتفاق مردم کردستان بهش آری گفتن، ولی به واسطه توطئه های در واقع بین المللی و مخالفت های بین المللی و خصوصا مخالفت های در واقع دولت های بزرگ منطقه‌ای در اطراف عراق و جمهوری اسلامی و دولت ترکیه، این طرح و سپس حمله نظامی و گرفتن منطقه کرکوک و مناطق مورد اختلاف، میشه گفت تا حد زیادی این پروژه شکست خورد. و ولی در هر حال آن اراده مردم در واقع به ثبت تاریخی رسید که مردم کردستان عراق خواهان استقلال و در واقع حق تعیین سرنوشت خودشون هستن و میخوان مسیر خودشون رو از دولت‌های شیعی، از شیعی در عراق و منطقه جدا کنن. ارزیابیتون از پس از این ماجرا چه هست؟ بله، چنان که شما اشاره کردین رفراندوم استقلال در کردستان عراق با موفقیت برگزار شد و مردم در سطح بسیار بالایی رأی دادن علی رغم همه اون تهدیدات گسترده خارجی، و این تأثیرات بسیار مثبتی داشت در کردستان ایران. حتما یادتون هست دیگه که مردم در همه شهرهای کردستان ایران روستاها به شادی پرداختن، اومدن به خیابانها، پشتیبانیشون رو اعلام کردن و اینا، و حالت اصلا یه قیام به خودش گرفت در کردستان ایران.
خب این چیز برای این دولت ها قابل قبول نبود که می دیدن در واقع این مسئله رفراندوم داره در واقع قضیه کردستان های اونها رو به خطر میندازه و مسئله روزها و هفته ها هست که کردستان اونها هم به در واقع تنور داغ زیر پای اونها تبدیل بشه و لذا توطئه هاشون رو در واقع شروع کردن بهش آقای به سردستگی آقای سلیمانی و اینکه یادتون باشه در مراسم تدفین آقای طالبانی که حضور پیدا کرده بود در کردستان عراق شروع کرد به اینکه بتونه با بخشی با از رهبری اتحادیه میهنی که از لحاظ خانوادگی اینا خب نسبت دارن با آقای طالبانی سعی کرد اون جناح رو که خب از لحاظ تاریخی هم دچار خب اختلافات شدید هستن با جناح آقای بارزانی و با حزب دموکرات و اینها سعی کردن از این اختلاف و دو دستگی بین اینها استفاده بکنن که آره اونا خب همه چیزا رو برای خودشون میخوان شما رو میخوان به حاشیه پرتاب بکنن بیشتر و بیشتر و چه فایده ای داره که وقتی که اینجوری باشه و هیچ توجهی نکنن به کرکوک و به سلیمانی و تحت لفافه اینجور حرف ها تونست آقای سلیمانی قاب اینا رو بدزده فریبشون بده و در یک به اصطلاح توافقی به اصطلاح که به امضای آقای هادی عامری و آقای بافل طالبانی پسر آقای طالبانی رسیده بود و تونستن این شکلی این دو دستگی رو تشدید بکنن در رهبری کرد در اون لحظات حساس بعد از رفراندوم و بدون مقاومت این مناطق ازشون بگیرن از اینها و بلا فاصله هم زیرش بزنن. خب الان بعد از این ماجرا چند چیز دیده میشه. یکی یک مقاومت گسترده مردمی هستش در این مناطق اشغالی توسط هشت شهر. همین دیروز به حساب نارنجک حمله شده توی کرکوک و به یکی از ماشین های هشت شهری و چیزای عراق، نیروهای نظامی عراق، و گفتن که هنوز اعلام نشده که چقدر خسارت زدن، چند نفر کشتن و اینها. یکی این مسئله است که نیروهای داوطلب جوانان و فلان اینها قبول نمی کنن به این سادگی، به این سادگی قبول و مبارزه ای در جریان ها. در سطح خود اتحادیه میهنی یه اختلاف در واقع الان چیز شده، کانونی شده، حول قشر در واقع مسنترهای اتحادیه میهنی و قشر جوانترهای اتحادیه میهنی. این جوانان که حول امین آقای بافل طالبانی و لاهو شیخ جنگی و همسن و سالهای اینا و به دنبال اینا هستن، خب اینا در واقع در کسایی هستن که هیچ وقت زحمت نکشیدن در طی سالیان جنبش، کشته ندادن، شهید ندادن، زخمی نشدن و فلان اینها، هیچ اذیتی، اینا همشون تو خارج بودن، درس خوندن اینا. خب این در واقع یه طبقه بورژوان دیگه، یک طبقه بورژوای کردن در واقع، یعنی میشه گفت که یک جنگ طبقاتی هست اونجا هم دیگه، هیچ زحمتی هم نکشیدن. اون بخشای دیگه شونن که بازم رامپان زیدن، حداقل اونا، یعنی من افرادشون رو میشناسم، مثلا آقای مصطفی چارش در اون صحبتاش اگه شما گوش بدین که به شدت میتازه به هشت شعبی و به در واقع چیه، به کسایی که خیانت کردن و اینها، یا مثلا آقای کسرت رسول، اینا کسایی بودن که 40-50 سال سابقه مبارزاتی دارن. مصطفی چارش و رژیم صدام زهر خور کرد، تمام موهای بدنش ریخ، بردنش توی تهران و توی اینجا به خارج داد، تونست مداوا کنه و کشته نشه. یعنی خب میشناسیم ما این افراد رو. به هر حال به نظر من اون کسایشون که تاریخ رو میشناسن که اینا چه رژیم هایی هستن، رژیم عراق چگونه رژیمیه، اساسا این دلیل هستش که راضی نیستن به هیچ قیمتی علیه برجوازی خودشون با برجوازی دشمن سازش بکنن. میدونی علیه مثلا آقای بارزانی بیان
به یه از یه چاله در بیان به چاه بیفتن، چون این کار کردن. قبلا ما صحبت کرده بودیم دیگه. به هر حال الان موضوع اینه به نظر من که اگر آقای طالبانی، باسل طالبانی و همفکراش بتونن تضمین بدن در آینده که مناطق اشغالی رو دوباره آزاد میشه، دوباره نیروهای عرب زبان و وابسته به دولت عراق و هشت شعبی بیرون میرن و کاملا هدایت این و مدیریتش به دست خود نیروهای کرد، حالا مثلا اتحادیه میهنی میفته، اگه چنین تضمینی بدن یک، و دوم تضمین بدن که کردستان مستقل دموکرات و عدالت طلب از درون این کارشون در ظرف چند سال بیرون میاد و نشانه هاشو بیان توضیح بدن و اینا، آدم میتونه بپذیره بگه آره خب این از اون استقلالی که آقای تحت رهبری آقای بارزانی بود که یک نیروی عقب مانده بورژوازی کرد هستش، منطقش قابل درک برای انسان. وگرنه اگه نتونن چنین ضمانتی بدن، چنین چیزی رو نشون بدن به مردم، به جز خیانت چیزی نیست. خب طبیعیه که نمیتونن ضمانتی بدن موقعی که دولت‌های در واقع شوینیست و در واقع اسلامی، هم شیعه اسلامی هم در عراق و هم در ایران هست، یک دولت شوینیست نجات پرست در ترکیه هست، نمیشه در واقع تو این توازن قوای دشمنان در واقع شما به چیزی، به امری در واقع باور داشته باشید یا قولشو بدید که انجامش نمیتونید بدید. میتونه برای واقعیتش اینه که توی این در واقع بعد از شکست ماجرا تا حد زیاد یک جنگ طبقاتی بین اون توده عمومی جمعیت، مردم و کارگر و زحمتکش، علیه بورژوازی رانتخاری که در حزب اتحادیه میهنی و حزب بارزانی در واقع جمعن، چه در حال شکل‌گیریه. یعنی در واقع یک جنبش مدنی تازه‌ای کردستان عراق و بقیه کردستان و مثل بقیه عراق و ایران و ترکیه و سوریه نیاز داره که بدون پاسخگوی ساده ترین و اصلی ترین مسئله حق تعیین سرنوشت ملت‌ها باشه. به این لحاظ میشه گفت که داستان اینجوری که شما هم میگید، داستان همچنان برقرار است و باید ما شاهد در واقع مبارزه تازه تری در منطقه یا ادامه این مبارزه در منطقه کردستان عراق باشیم. نه رفیق علی، چیزی که من میخوام تأکید بذارم بر روش اینه که خب خیلی واضحه که اینا نمیتونن چنین تضمینی بدن، از اولش هم واضح بود، چون که این مسئله رو، این استراتژی رو اونا نذاشتن، این استراتژی اونا نبود که این مناطق از دست، استراتژی دولت ایران بوده، این استراتژی آقای سلیمانیه و به فرماندهی آقای سلیمانی اجرا شده، لذا چون مال اونا نیست کنترلش هم در دست اونا نیست، و این از این جهته که اینا نمیتونن چنین ضمانتی بدن، چون خودشون هم هیچ کار هستن، الان دارن عملا از خداشون هم میگیرن توی کرکوک، توی نمیگم خانقین، توی مناطق مختلف، اصلا به مقرها و به نمیدونم نقاطی که توش هستن حمله میکنن، هوادارای خودشونو میگیرن، نه تنها هوادارای حزب دموکرات کردستان عراق رو میگیرن، بلکه هوادارای اتحادیه میانی رو میگیرن. بنابراین اصلا در دست اینا نبوده، اینا اون قبلا ما در این زمینه توضیح دادیم، من نمیخوام توضیح بدم. به هر حال نکات دیگه ای که توی کردستان عراق هستش و لازم آدم اشاره بکنه، این تداوم و بستن مرزها بود که تحت فشار ایران و ترکیه و اینا، که الان ایران، وزارت کشور ایران اعلام کرده در طی روزهای آتی، دو سه روز آتی، قرار مرز قرویز خان رو نمیدونم یه مرز جای دیگه هست اونجا رو باز کنن. به هر حال این چهار تا رژیم انصافاً هماهنگی خیلی بالایی داشتن در مخالفت با این مسئله کردستان و تونستن به این شکلی نگرش دارن و جامعه جهانی پا به پای این قضیه کم توجهی داشت
به لحاظ اینکه خب مخالف بود و اینها، یا بیتوجهی اگه نگیم کم توجهی داشت به مسئله کرد، و به دنبال این خب بالاخره آقای بارزانی استعفا کرد از رهبری و قدرتش رو سپرد به دولت و به پارلمان، و الان هم که خب نخست وزیر در واقع دولت اقلیم چیز کرده، اعلام تدارک برگزاری انتخابات برای ریاست اقلیم و بر انتخابات پارلمانی رو در کردستان ظرف 3 ماه اعلام کرده. و نقطه نهایی که میخوام اشاره بکنم در مورد کردستان عراق، این فعالیت چشمگیر حزب کمونیست کارگری کردستانه که هم در زمینه سازماندهی مبارزات علیه ضعف‌های احزاب حاکم در اتحادیه و در حزب دموکرات، و هم برای تشجیع مردم به ادامه مبارزه جهت کسب آزادی و استقلال کردستان. و چنان که میگین مبارزه ادامه داره در اشکال جدیدترش، اشکال بروزش ادامه داره. حالا تا ببینیم اقدام بعدی این دشمنان چیه و روند حرکات به کجا خواهد رفت کردستان. خب ما بینم باید اشاره کنیم که در واقع در سالی که به پایانش نزدیک میشیم، داعش شکست میشه گفت قطعی در بسیاری از نقاط کردستان عراق و سوریه داشت و میشه گفت که به آخرین نقطه پایانی خودش و شکست پروژه سعودی ها و قطری ها و جنگ نیابتی از طریق نیروی شومی مثل داعش نزدیک میشیم، که در واقع تا حد زیادی نشانه رشادت ها و مقاومت هایی بود که از کوبانی آغاز شد. محاصره کوبانی اگر در واقع پیروز میشد، آن موقع میشه گفت که ما با داستان دیگری در کردستان، هر سه کردستان یا شاید چهار کردستان مواجه بودیم، و در واقع این مقاومت در واقع اتحاد دموکراتیک خلق‌ها، مردم کرد سوریه و پیکاکا و نیروهای مقاومت بود که تونست داعش رو به عقب برونه، داعش رو در واقع ضربه بسیار مهمی به اون قدرت اولیه داعش و اون اعتماد به نفسشون زد. و خصوصا ما در همون موقع شاهد بودیم که توی 2016 که اون در واقع نظام فدرال دموکراتیک روژوا در واقع تصویب شد توسط 150 تا نماینده که از احزاب کرد و عرب و آشوری بودن، خودش یک نمای دیگری از در واقع مقاومت و هماهنگی بین نیروهای کرد و عرب و آشوری علیه این نیروی تاریکندیش جنایتکار به وجود آورد. با این آغاز کنیم، چگونه شما، خصوصا ما با چندین کنفرانس مواجه بودیم که حزب اتحاد دموکراتیک رو به دلیل فشار ترکیه راه ندادن، تا حد زیادی دولت سوریه بسیاری از مناطق رو از اینها گرفت، ولی میشه گفت تا حد زیادی از این بر در شرق سوریه کردها همراه با بقیه نیروهای اپوزیسیون میشه گفت که دست بالا رو دارن. ارزیابی شما از این اوضاع چه هست؟ بله، ظرف یک سال گذشته دستاوردها و خطراتی که کردستان سوریه رو تهدید میکنه رو من میتونم به چند تا نقطه اشاره بکنم. یکی این مسئله تسخیر رقه آخر اکتبر، این خب تمام شد در واقع با از دست دادن رقه عملا دیگه داعش به پایان خودش رسید، یعنی پای تختش تسخیر شد و فلان و اینها، و به دنبال اونه که دیگه هم به ساقای عبادی جشن میگیره که پایان داعش در عراق، و بالاخره عراق با داعش به عنوان دولت اسلامی از بین رفت دیگه، به پایان خودش رسید. اینها بر این دستاوردهای نظامی لازمه اشاره‌ای هم داشته باشیم به
در واقع دستاوردهایی که از لحاظ دیپلماتیک اینا تونستن خلق بکنن. شما میدونین که دولت ترکیه آقای اردوغان به شدت مخالفت کرد در گذشته با حضور کردهای سوریه در مذاکرات صلحی که سازمان ملل اینا پیش میبرن، و از حضور آقای صالح مسلم و اینها چندین بار جلوگیری کردن دیگه، و میدونی که با توجه به اینکه خب عضوی از ناتو هست ترکیه، اینا استفاده کرد از هر اهرمی که تو دستش بود، و طبیعتا دولت بشار اسد هم موافق بود با اینکه اینا حضور نداشته باشن، و گفتم دیگه با توجه به اون هماهنگی هایی که توی این چهار تا کشور بین خودشون ایجاد کردن اینها، خب اونای دیگه هم در واقع رضایت خاطر دارن از اینکه کردها به چنین دستاوردی دست پیدا نکنن. منتها با توجه به اینکه خب اینها یک عضو مهم بودن در مبارزه علیه داعش، در این اتحاد چیز جهانی که علیه داعش شکل گرفته بود، و شهادت های زیادی از خودشون نشون دادن و شهدای زیادی دادن در این راه که نادیده نمیتونه گرفته بشه، و با توجه به این خب پشتیبانی افکار عمومی رو در جهان با خودشون دارن، و در نتیجه دولت های غربی هم نمیتونن به اون مسئله بیتوجه باشن، لذا تونستن تحت عنوان یک فرمول تازه که به اصلاح تحت عنوان نمایندگان کمون ها و نیروهای دموکراتیک کرد، بله تحت عنوان این که نماینده در واقع محلات اقوام مذاهب فلان، تحت این عناوین 120 نفری قرار هستش در این کنفرانس آتی که توی سوچی توی ترکیه توی روسیه بسته میشه، و بعدش هم ماجرای آستانه، و بعدش هم در واقع تدارک ببینن برای همین کنفرانس بعدی چیز ژنو، ظاهرا به توافق روسیه رسیده در این دیدار اخیر آقای پوتین با آقای اردوغان که اینا تحت این عنوان شرکت داشته باشن. حالا دیگه این طبیعتا خطرات خودش هم داره دیگه، طبیعتا یعنی هم ترکیه میفهمه معنای این چیه و میتونه چجوری جلوش رو بگیره که به این نرسه که خب نمایندگان سیاسی کردها که همون حزب اتحاد دموکراتیک باشه به این منجر نشه، همین که خب اینا هم میفهمن که این یک پلهیه در راه اون، و هدفشون در واقع اینه که خب بهتر بتونن از خودشون بسیار دفاع بکنن و مسائلشون نیازهاشون رو در اون کنفرانس بسیار جهانی طرح بکنن. اینها به هر حال در کنار این مسئله که حالا بایستی دید در روزها و هفته های آتی که اجازه بالاخره اینا پیدا میکنن حضور پیدا بکنن در هر شکلی یا نه، دستاوردهای دیگری هم داشتن در عرصه در واقع مسائل اجتماعی و فلان، اینها انتخابات هاشون مثلا همین اخیراً یک برگزاری انتخابات کمونا و فلان ها و شهردارینا داشتن به طور موفق اجرا کردن این رو، علارغم این همه فشار و در واقع چیه این حالت تنگنایی که دولت های منطقه بر اینا تحمیل کردن از لحاظ اقتصادی، از لحاظ نظامی، از لحاظ امنیتی اینها. خب این هم خودش یک دستاورده براشون، و آقای بشار اسد تهدیدی کرده بود که اگر عقب نشینی نکنین شما از این مناطق و فلان اینا که تسخیر کردین، سرنوشتی مثل کرکوک شما رو تهدید خواهد کرد، و طی امسال علاوه بر این تهدیدات و اینا درگیری های نظامی هم داشتن با نیروهای ارتش سوریه، همین نیروهای سوریه دموکراتیک. آره دیگه میتونم به طور کلی بگم در مورد کردستان سوریه که اوضاعشون حساسه، همه لحاظ امنیتی به طور عمومی، و با توجه به این اوضاعی که در کردستان عراق بوده و اینها، و در واقع مخالفت شدید
این دولت ها وضع حساس امنیتی دارن و بایستی در روزهای آتی دید که چجوری میتونن ورق رو به نفع خودشون برگردونن از لحاظ عمومی و سیاسی. به عنوان یه جنبندی میشه گفت که ما شاهد در واقع شکست در واقع نیروی داعش در سوریه هستیم و همچنان در عراق. مسئله اما مسئله جبهه النصره و نیروهای ارتجاع اسلامی پایان نیافته و علارغم وجود در واقع نفوذ اسرائیلی ها، سعودی ها و قطری ها و اماراتی ها و ترکیه و از اون ور دولت ایران، روسیه و اینها، ما همچنان متاسفانه شاهد ادامه ویرانسازی های گسترده در اونجا خواهیم بود. امید که این در واقع یکانهای مدافع خلق، این نیروهای دموکراتیک کرد، نیروهایی که اونها میتونن نظام فدرال دموکراتیکی رو در آینده سوریه و منطقه ما سازمان بدن، بتونن جدا از منافع و به قول معروف مطامع امپریالیستی و ارتجاعی قدرت‌های بزرگ، بتونن به حیات خودشون ادامه بدن و تقویت کنن این مسائل رو. به ترکیه میرسیم و همون در واقع ادامه سرکوب‌ها، سرکوب پیکاکا و ادامه زندانی کردن بسیاری از نمایندگان پارلمانی در اونجا. در مورد اونجا در واقع کردستان ترکیه چی میتوان گفت؟ خب به دنبال این سوء استفاده آقای اردوغان از این کودتای نافرجام که علیهش صورت گرفته بود و اینا، هدف بمانه گفتم چقدر خودش در واقع دخیل بوده توش، چقدر اون که ما قبلا صحبت کردیم، فشار بر حادت حزب دموکراتیک خلق ها و دستگیری رهبرانش که الان مثلا آقای دمیرتاش رو توی 4 نوامبر سال گذشته گرفته، یعنی تقریبا بیش از 1 سال گذشته. خب این طی این 1 ساله همیشه راه پیمایی ها و اعتراضات و اینها برای آزادی اینها در جریان بوده، در سطح خیابان، در سطح هنرمندان و ادبا و شعرا و فیلمسازان و از هر کانال اینا تونستن فشار بیارن به دولت اردوغان برای آزاد کردن این کسایی که دستگیر شدن، اون 10 تا نماینده اینها به اضافه آقای دمیرتاش و اینها. و از در مقابل این مبارزه مردمی و مبارزه در آخر هنرمندان اینها، فشار کشورهای اروپایی برای علیه ترکیه، مثلا الان اقدامی که بوده که اشاره بکنم، یه جوانای دانشجویی بودن که اینا یکی از خواستاشون حدود چند 10 نفری بودن، خواستشون این بوده که ما زبان مادری خودمونم تدریس بشه به عنوان یک واحد توی دانشگاه و اینا رو گرفتن. اینا مثلا فرض کن تعدادشون 32 بوده، منتها 40 نفر هنوز تو زندان هستن، یعنی 8 نفر هم اضافه شده بهشون و اینها. و خب این دولت در واقع آقای اردوغان گفتم دیگه سیاستش اینه که در نطفه خفه بکنه هر صدای آزادی خواهان و صدای مخالفی رو خفه بکنه. خب این مبارزات و اینها ادامه داشته در ظرف این 1 سال، درگیری های نظامی در کردستان ترکیه ادامه داشته، چند تا پایگاه تسخیر شده توسط پیکاکا، در مقابل اونم خب دولت ترکیه مرتب آقای اردوغان این بمب افکن هاشو فرستاده و به بمباران و اینا مناطقی که خب فکر میکنن که به حساب پیکاکا اونجا مقرات و چه میدونم استحکامات و اینا در اونا رو بمباران کردن. یک حادثه ای که خیلی صدا کرد توی امسال، همون از مامورای امنیتی ترکیه اومده بودن برای ترور کردن جمیل بایک، 2 نفر اینا رو دستگیر کردن و همچنان هستن. دولت ترکیه از هر کانالی خواست که اینا رو آزاد بکنن، خب اونا هم سعی میکنن به عنوان یک کارت استفاده بکنن که نیروهای خودشون که زندانی هستن و با اینا بالاخره معاوضه بکنن. یا این ماجرا هم خوب بود و کتابی هم که منتشر کرد بسیار دیپتراش خیلی صدا کرد، صدایی که از زندان نوشت و اینها، اون هم با تیراژ بسیار بسیار گسترده‌ای
در واقع انتشار پیدا کرد و این خودش یک ضربه جانکاهی بود بر اردوغان و در واقع نفوذش در ترکیه. همین دیروز پریروز یک پیامی داد از زندان آقای دمیرتاش برای کنگرهشون. کنگره حزب دموکراتیک برگزار شد و این یک پیام بسیار محکم داد به کنگره. گفت که ما فاشیزم رو شکست میدیم و ما پیش قراول کسب آزادی خواهیم بود برای نه تنها کردستان، برای ترکیه و برای منطقه. علاوه بر این آقای عثمان بایدمیر که الان عملا نقش سخنگوی اون چیز داره در پارلمان، این اومد و گفت من به عنوان نماینده کردستان این هست اینجا هستم، باید سعادت بکنیم، در کنار هم باشیم فلان اینا، کرد ترک اینا، که این در واقع رئیس پارلمان ازش پرسید آقای بایدمیر کردستان کجاست؟ اینو خیلی ساده جواب داد، گفت کردستان اینجا کجاست؟ تو قلب منه. خیلی خیلی زید. چون این همون تعریف رنانه دیگه از ملت و ملیت و فلان اینا، یه احساسه. یعنی خودتون نمیتونی 20 میلیون کرد ترکیه رو سرکوب بکنی تا ابدالآباد و بگی که آره اینا خودشون رو کرد میدونن، هویتشون رو خب متفاوت میدونن از ترک، و بایستی تنها فرمونی که بتونه نجات به ترکیه رو و کردستان رو همینه که یه عادت بکنن، یاد بگیرن در کنار هم زندگی بکنن به صورت طور مسالمت آمیز. اینا پیامشون اینه. برحال اقدامات غیر قانونی دولت علیه هادپ در سطح جهانی، در سطح چیزای اروپایی اینا محکوم شد و فشار داخلی و خارجی بر دولت ترکیه برای دست برداشتن از این اقدامات یک جانبه همون نظامیگری و ملیتاریسم و فلان اینهاش و برگشتن به پای میز مذاکره ادامه داشته. این مبارزه این شکلی در کردستان ترکیه ادامه داشته ظرف امسال در سطوح مختلف، هم در حزب هادپه، هم در سطح مردم، هم در سطح هنرمندا و اینها، و دولت هم منتهای در واقع صبوعیت و سرکوبگری خودشو به کار برده علیه اینها. حالا دیگه تا بمانه او حالا نگاهی کنیم به ایران، به کولوران. همین چند روز پیش دو تا پسر بسیار جوان رو کشتن و در واقع اعتراض بسیار گسترده‌ای رو حداقل در میان کاربران فیسبوکی و کاربران اینترنتی ما دیدیم و اعتراضی در موقع تشییع جنازه شون. و در این حال ما موقعیت محمود صالحی رو دیدیم که چطور در واقع دستگیرش کردن و صدای بسیار وسیع و اعتراض گسترده رو در داخل ایران سازمان داد و گروه های مختلف و حمایت از مسئله جنگ زده های در واقع زلزله زدگان سرپرده ها. در این مجموعه اگر بشه جمع بندی کنیم ممنون میشم. بله، ظرف یک سال گذشته حوادث متعددی تو کردستان ایران طرح بود و اینها. اگه بخوام اینجوری چیز بکنم، خب کردستان با این شوق و شادی که در نتیجه این رفراندوم توی کردستان عراق، اگه با اون آدم بخواد اشاره به اون بکنه، مثلا همین آقای محمود صالحی رو بردن با زوا و شروع کردن باش این مذاکره بکنه که آقای صالح این نظر چیه در مورد این اوضاع، آیا کردستان ایران هم خواهان استقلال و جدایی هستن، که این خیلی خوب جواب داد با توجه به شرایطی توش بود توسط بازجوها و فلان اینها، وایسا و دفاع کرد، گفت که این خواست هر کردیه، هر کردی این خواست رو داره و که آزادیشو به دست بیاره و فلان اینها، منتها خب ما خواهان این هستیم که کارگرها و فلان اینا هم به حق و حقوق خودشون برسن و من طبیعتا گفت دفاع میکنم و دفاع کرد، یعنی در مقابل بازجوهای رژیم دفاع کرد. خب به خاطر همین چیز چهره های مثل محمود صالحی و اینها و دیگر فعال
فعالین جنبش کارگری ظرف یک سال گذشته زیر فشار شدید بودند. یعنی محمود صالحی مثلا علارغم این مریضی های حادی که داره و جسه نحیفش، اینا دست بردارش نشدن و رفتن از در بیمارستان که برای دیالیز میره گرفتنش، چون میدونن که هفته ای دو بار این دیالیز داره. رفتن، یعنی این در واقع اوج فاشیزم، فاشیزم یک دولت رو میرسونه که سر سوزن رحم، شفقت، انسانیت فلان اینا سرش نمیشه اصلا، فقط امنیتی به مسائل نگاه میکنه، مسائل بخصوص کردستان و اینها. در کنار خب این فشار به فعالین جنبش کارگری و جنبش کارگری، ما مسئله کولبران رو داشتیم که خب میدونید ظرف امسال همیشه فشار بر کولبران، تیراندازی بهشون، به احشامشون، به باربرها و فلان اسپا و اینا قاطراشون و کشتنشون، و میدونیم چندین نفر از کولبران رو ظرف امسال کشتن و این مبارزه بالاخره دفاع مردم، دفاع مردمی چه در سطح در واقع همین مجازی و فلان اینها، چه در سطح خود مردم توی مثلا شهر سردشت، تو جاهای مختلف، توی همون شهرهای مرزی و فلان اینها، خب اعتراضات شروع شد طوری که این موضوع برجسته شد در سطح ملی و در سطح ایران. علاوه بر این دخالت های جمهوری اسلامی رو داشتیم در عراق که چون اشاره کردیم دیگه من بهش نمی پردازم، نقش آقای سلیمانی رو در واقع عنوان سرمار توی تمام منطقه علیه جنبش کرد و اینها هستش که بستن مرزها تا همین امروز ادامه داشته که قرار فردا پس فردایی باز بشه فلان اینا، و تزریقاتشون به و فشارهاشون به احزاب کرد و اپوزیسیون و فلان اینا، و ملیتاریزه کردن بیشتر شهرهای کردستان، آوردن چیز و به نصر انجام. نکته دیگه هم که باز با توجه به زیق وقت، همین ماجرای زلزله و فلان اینها، اگرچه دولت جمهوری اسلامی به مردمی که به ده ها و صد ها هزار مردمی که زیر خانه های آوار شده شون مونده بودن و هیچی نداشتن، براشون نمونده بود به دلیل این حالا بلای طبیعی باشه که خیلی با توجه به بی‌اعتمادی به دولت جمهوری اسلامی میگن که در واقع این دست بشر توشه و جمهوری اسلامی یک چیزهایی رو آزمایش کرده و اینها. حالا هرچی باشه قضیه، قاعدتا وظیفه من نیست، کار من نیست که اصلا نظر بدم، امینه صلاحیت چیم چیزی رو ندارم من، منتها صحبت سر نقشیه که جمهوری اسلامی داشت. یعنی جمهوری اسلامی اگر دفاع خود مردم کردستان، سایر مناطق کردستان نمی بود، اگر بعد از اون دفاع دیگر مناطق ایران نمی بود که وسیله ارسال بکنن برای این مناطق، چنانچه خب این ماجرا چیز سابقه طولانی داره، دکتر فتح الله و اینا 9 نفر از سنندش رفتن به کمک ترکمن زهرا که جانشون رو دادن و همیشه مناطق مختلف در ایران کمک کردن به هم دیگه. با توجه به این کمک های مردمی که میرسید و سپاه پاسداران سعی میکرد وسایلشون رو بدزده و به اسم خودش بیاره به مردم تحویل بده و اینها، بالاخره خود این یه جنبشی شد، خود این باعث شد بیشتر و بیشتر آبروی جمهوری اسلامی بره، چهره کثیف و واقعیش برای مردم بیشتر افشا بشه و مردم از این همه پشتیبانی و اینا دلگرمی پیدا بکنن و علیه اون چیز طبیعی، اون بلای طبیعی که به سرشون اومده بود و هزاران نفر کشته شده بودن و فلان اینها، حالت اصلا شور و شوقی بهشون چیز بده، دلگرم بشن از پشتیبانی همسرنوشتی های خودشون مردم دیگه، و این باعث شد که رژیمم بالاخره تن بده به این که علارغم این که دلش نمیخواست این چیزی بکنه و اهمیت براش نداره مردم کردستان چی بشن، مجبور شد اینم به این صفوف میلیونی کمکای مردمی به پیونده و مثل بز لنگ آخر گله بالاخره اومد و در اینم شکست خورد. میدونید در اینم شکست خورد و اون مردمی که توی چادرهای پلاستیکی توی سرمای زمستان زندگی میکنه، از اون مردم بلا دیده این رژیم در واقع چیه
دوباره شکست خورد یک بار دیگه و این مردم هر چه خواست که به حساب با کلک با فریب با کلمات فریبنده و فلان اینا مردم رو بفریبه نتونست و چهره واقعی رژیم جمهوری اسلامی همچنان برای مردم روشن و آشکاره که رژیم سرکوبگر و فاشیستی. ممنون و سپاس از تو رفیق محمد رحیمی با در واقع شعار همبستگی مردمان ایران، مردمان منطقه علیه بیدادهای حاکم و بیداد طبیعت پایان دادیم. امید که این بار شاهد همبستگی باشیم برای آزادی و برابری و صلح و همزیستی مسالمت آمیز بین مردمان ایران و عراق و سوریه و ترکیه، همه منطقه ما، که بتونیم منطقه شایسته زیستن انسان در واقع داشته باشیم و بتونیم از شر داعشیان حاکم بر ایران و عراق و سعودی و منطقه و ارتجاعش بتونیم خلاص بشیم. سپاس از تو و سال خوبی رو برای آرزو میکنیم. درود بر شما.